میکنه. لجباز خود را در موضع قدرت میبیند. هرچی ذریپوشی بالاتر بچه لجبازتر، یادت نره. اگه بچت لجبازه به شدت ذریپوشیش بالاست، بین خودمون باشه، یعنی بخوش بگی خوشحال میشه. اصلا طبع انسان لجبازه. الانسان حریص علی ما منع. لجباز دو سه راه حل داره. یکی این که همیشه با لجباز خواهشی حرف بزنید. کنترل رو میدی به بابا؟ ببخشید کنترل رو میدی؟ اخبار داره. یا حالا بگو بده کنترل رو. نمیدم. این خواهشی انقدر قشنگه این کار. من کارم اینه بدارم میگم دیگه. همیشه از موضع ضعف حرف بزن، موضع قدرت حرف نزن. لطف میکنی بابایی ببخشید معذرت میخوام این کفشا رو بپوش. خیلی خوب چشم. هر وقت با لجباز موضع ضعف حرف بزنی انقدر مؤدب میشه، خودش هم با اخلاق میشه، انقدر با حال کیف میکنی، زندگی کن. اون مشکلی که تحکمی حرف میزنی میشه. دو، با لجباز سوالی حرف بزنید. کامپیوتر رو خاموش بکنیم. این نظر تو هم مهمه. الان شام بخوریم؟ الان شام میخوریم نه بخوریم. سوالی، همش سوالی. اونم میگه باشه بخوریم. اگر جوابش منفی بود همش، الان شام بخوریم؟ نه نمیخوریم. بگو ولی میخوریم. یعنی میخواستم آدم حساب، خودت نخواستی. نظر تو هم واسه من میخواستم مهم باشه، خودت نمیخوای. گرفتی چی شد؟ اول سوالی تو بگو، اگه دیدی جواب قانع کننده نبود وقت نظر خودتو اعمال کن. و سوم پیشنهادی صحبت کن. کاپشن آبیه رو میپوشی یا قرمزه یا سبزه؟ اونم میگه هیچ کدوم مشکیه. هر وقت اینجوری گفت بگو باید سبزه رو بپوشی. یعنی من میخواستم نظرت واسم مهم باشه، خودت نمیخوای. این یاد میگیره یه بار دیگه ازش پرسی مثل آدم جواب بده. 3 تا پیشنهاد میدی. کامپیوتر رو الان خاموش میکنی یا 1 ساعت دیگه یا 2 ساعت دیگه؟ اونم میگه هیچ وقت، تا آخر شب. بگو پس الان خاموش میکنیم. این یاد میگیره. دفعه بعد مامان پرسید 3 تا انتخاب بهش داده. 3 تا. الان 1 ساعت 2 ساعت انتخاب کنه. 2 ساعت دیگه. خودش نیستم که میگی پیشنهاد میخواد بگی درست باشه ها. یا نگی خودت بمونی توشا. 3 تا پیشنهاد که میدی یه جور بده که اگه انتخاب کنی ضایع نشی. اونم تو ذهنت که الان خاموش کنه، بعد میگه خودت هم تو حرفات میگی اونم میگه 2 ساعت دیگه. پس اگه چیزی گفتی خودت هم عامل باش به حرفت ها. لجباز. به لجباز دستوری حرف نزنید. یادتون نره. مثلا تو همسرداری هم همینه. چرا آقایون حرف خانماشون زیاد گوش نمیکنن؟ چون خانم‌ها از موضع قدرت صحبت میکنن و این آقا بهش بر میخوره. پریز خونه‌شون مثل کله گوسفند 3 سال آویزونه. پریز اونم میگه بابا. آقا پریز حقیقت بچه برق میگیره. ببخشیدا بچه داشت راه میرفت نزدیک بود بمیره. بده من درستش میکنم. ببین اینجوری. چرا موضع قدرت بعضی حرف میزنن؟ موضع ضعف. به خدا از موضع ضعف حرف بزنی هم تواضعت بالا میره، هم ادبت بالا میره، هم خانواده آرامه. از موضع تحکم و قدرت وارد نشوید. میشه لجبازی. پس فرمول بچه لجباز رو بهتون تقریبا گفتم. تحکمی صحبت نکنیم. بریم سراغ بازخورد دوم. بازخورد دوم ضریب هوشی بالا کنجکاویه. بچه‌هایی که ضریب هوشی بالا دارن به شدت کنجکاون. از همه چی میخوان سر در بیارن. از همه چی. اگر پسر بچه باشن یک اسباب بازی سالم ندارن. دل رودش کلا ریخته بیرون. اگه دختر باشه هر شب با یه عروسک میخوابه. یه عروسک انتخاب نمیکنه. اون بیچاره نسل قدیم بود. بیچاره جونش. یادتونه بعضی خانم‌ها یه عروسک داشتن 30 سال با اون زندگی کردن. 2 تا چشم هم داشت، یه دستم نداشت. مامانش هم بافته بود. بچه الان ثانیه به ثانیه عروسک عوض میکنه. کنجکاوی بالا. مامانه داشت دنبال چیزی میگشت. این برام اون نمیخواست به بچه‌م بگه. بچه دیگه دلش سوخت. گفت مامان دنبال لواشکا میگردی؟ پشت کابینت بزرگ است اون بالا. میگه وقتی مامان نیست کلا خونه رو یه بار کلا رفته ببینی چه خبره. موش دیدی؟ تو فکر میکنی خبری نیست. یه بار یه چیزی بهت بگم، کل سیدیاتون و کل کتاباتون و کل خونه یه بار توسط بچه‌ها دیده شده. حالا ببین فکر کن چی داری تو خونه. دلت خوش نباشه. دارم از الان بهت بگم تکلیف خودت مامان جان مشخص. آقا مامانم انقدر ساده.
حاج آقا بچم گل اصلا نمیدونه دختر چیه، اصلا نمیدونه پسر چیه. بعد بچه ها انقدر زرنگن، میبینید راهنمایی آقا مثلا 14 سالشه، مامان پسر یعنی چی؟ اونم میگه چه دختری دارم؟ آره دخترم، بزرگ میشی میفهمی. باشه مامان میخوام بزرگ شم. دلت خوشه. این انقدر زرنگ من تو رو تشنه به لب چشمه برمیگردونه. یه ذره مامان بابا بیدار باشید. مامان بابا بعدش آقا من نگفتم بترسی ها، میخوام بگم بچه نسل بچه دور عجیبیه، باید بلد باشی روشاشو. کنجکاوه، از همه چی میخوام. حس کنجکاوی بچه ها رو ارضا کنید. چجوری آقا عزیزی؟ اولندش که هر چیزی پرسید درست حسابی جواب بده، نپیچون. بچه میفهمه داری میپیچونیش. ما بچه بودیم طرف میگرفت دستش یه چیزی رو، عمو بده عمو بده عمو بده عمو بده عمو بده، نمیداد. بعد اینجوری میکرد، ما تا تهران میدویدیم، فکر کردیم انداخته اونور. بچه 2 ساله عمو بده عمو بده عمو بده، اینجوری کردم گفت بده دست خودته. میشه اینو گول زد. نسل ما بابا خیلی باحال بود. نسل جدید انقدر آیکیو بالاست، تحلیل ذهنیش اصلا انقدر قویه، اصلا این سوالاتی میپرسه از شما نمیتونی جواب بدی به خاطر کنجکاوی بالا. سومین صفتی که کنجکاوی واسه ارضای کنجکاوی بود. ارضای کنجکاوی چجوریه؟ اگر چیزی خواست ازت، یه چیزی بهتون بگم، بذار قبل اینکه سومی رو بگم، راه حل کنجکاوی نگفتم، حواسم نبود. کنجکاوی ها از هول و هوش 7 ماهگی اوج میگیره، 7 ماهگی بچه، و تا آخر عمرش هم ادامه داره. اگر بعضی از انسان ها کنجکاوی لمسی دارند، یعنی چی حرف؟ 4 سالشه داره کشتی میگیره، با کی؟ با پسر خالش. چی؟ سر یه دونه مثلا چون خودکار، سر یه اسباب بازی کوچیک، سر یه چیز خیلی بی ارزش. این میزنه اونو، میزنه اینو، اون میگه بده من بده من. اینجا باید اجازه بدید هر کدومشون بین 7 تا 17 دقیقه اونو لمس کنن، تا آخر عمر دیگه سراغ اون نمیرن. بعضی مامانا وقتی بچه دار میشن کل ریزای خونه رو جمع میکنن، وسایل ریز خونه رو جمع میکنن، گلدون رو برمی داره، اونو برمی داره. اینقدر این کار این زمان بچگی ما بود، به همه چی دست میزدیم 100 بار. بچهای الان هر وسیله رو یه بار دست بزنن دیگه سراغش نمیرن به هیچ عنوان. خیالت راحت. فقط یه بار اول مهمه که تو دستش بین 7 تا 17 دقیقه اون وسیله رو برداره، نگاه بکنه، دست بزنه، بذاره اونجا. و هرچی نکنت بیشتر باشه خطرش بیشتره. هر بچه‌ای رو نکن زیاد بگی خیلی خطرناکه. بچه‌های زیر 7 سال اجازه دارن هر چیزی رو تجربه کنن. دارم بهت میگم. فردا از من ایراد نگیری ها، بگی آقا عزیزی گفتینا. گفتم زیر 7 سال. زیر 7 سال اجازه داره اون آتشخالای لوازم آرایش مامانشو کلا صورتش به مال کلا صافکاری، نقاشی، بتونه، ایمیل، ریمیل، ماژیک، فقط کلاش بکنه تو کیک در بیاره بیرون، اب نداره. زیر 7 سال. میگن اگر بچه 5 6 سالگی هر چی تونست بماله تا آخر عمر سراغ لوازم آرایش نمیره. اکثر کسانی که رسته دبیرستان سراغ لوازم آرایش میرن عقده‌های ذهنی دارن. نکن زیاد چیندن. بده من. برای خودت نگه داشتی. بذار بزرگ شم. بذار بتونم در کمدو بشکنم.